السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. باری دیگر خوش آمدید استاد محمد علی این لحظه در مهمانی ما قرار دارند و ما امروز تصمیم گرفتیم درباره شب قدر صحبت کنیم و در مهمانی ما استاد محمد علی ختم کرده دانشگاه شهر ریاض قرار دارند. خوش آمدید میگم شما را به استودیو. بخشش بسیار. یک جهان تشکر استاد برای این برنامه‌های مفید و سازنده. خوش آمدید به استودیوی ما، خوش آمدید. و این لحظه ما میخواستیم درباره شب قدر با شما صحبت داشته باشیم و درباره کمی فضیلتی رمضان گفته میگذشتید. بسم الله و الصلاة و السلام علی رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا و زدنا علما نافعا و جعلنا هداة مهتدین. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته دوستان و برادران گرامی. بسیار خوب قید کردید. ماه شریف رمضان و فضیلت آن. ماه شریف رمضان بهترین ماه‌ها، پرفیض‌ترین آنها، ماهی که بهترین کتاب و بهترین پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم فرود آمده است. ماه شریف رمضان ماهی است که روزه او فرض گردیده است از جانب الله سبحانه و تعالی. همچنانه که خداوند بزرگ در کتاب پاکش می‌فرماید: استعیذ بالله یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. الله سبحانه و تعالی می‌فرماید: ای آن کسانی که ایمان آورده اید، روزه ماه شریف رمضان بر شما فرض گردانیده شد همچنانه که این روزه ماه شریف رمضان فرض گردانیده شده بود بر پیغمبران و امتانی که پیش از شما بودند. یعنی الله سبحانه و تعالی در سوره بقره فرض بودن این عبادت بزرگ را بر ما و شما اعلان میکند و بیان میکند که این روزه برای شما فرض گردانیده شد تا شما پرهیزگاری، خدا ترسی، همدردی، همدیگر فهمی، همدیگر کمک نمایی را بیاموزید و از حال و احوال گرسنگان و تشنگان و ناداران به سبب گرسنه روزه گرفتن با خبر بشوید. و این ماه را در بعضی روایت ها هم آمده است پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم فهمی هم ماهی یکدیگر کمک کردن و دست یاری دراز کردن گفتند. به همین خاطر میبینیم در این ماه بزرگ مسلمانان بسیار خیر و سخاوت و از احوال نیازمندان و محتاجان خوب با خبر میشوند. اینجا گفتیم درباره شب قدر یک کمی سوال ها آمده رسیده است از جانب تماشابینان ما. اینجا میگویند: السلام علیکم استاد، در شب قدر کدام نماز را باید خواند و چند رکعت باید خواند؟ بعد از این باز به سوال های دیگر آمده می رسیم، چون در کدام شب قدر را ما باید جویم، چون اکثریت نیز با این سوال ها را میدهند. اگر به این سوال جواب میگفتید الله شما راضی باشد. تشکر بسیار. آمین اجمعین. شب قدر بسیار شب مبارک است. و شب قدر کدام شب است؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم در حدیث مبارکشان می‌فرمایند: التمسوها فی العشر الاواخر فی الوتر منها. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم در این حدیث صحیحی که او را امام بخاری رحمه الله روایت کرده اند می‌فرمایند که شما شب قدر را در ماه شریف رمضان در 10 شب آخرین آن جستجو بکنید. در دهه آخری رمضان، یعنی که از شب 21 ماه شریف رمضان تا به آخری رمضان شب‌هایی است که در این دهه احتمال بزرگی یعنی وجود داشتن شب قدر است. خب در بعضی حدیث ها رسول خدا صلی الله علیه و سلم همچنانه که امام بخاری این در حدیث دیگر بیان میکنند: تحروا فی الوتر من عشر الاواخر او کما قال الرسول صلی الله علیه و سلم. یعنی که در این حدیث دیگری صحیح پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند که شب قدر را در دهه آخری رمضان در شبهای طاقش جستجو بکنید.
یعنی در شبهای تاقی دهه آخر. شبهای تاق کدامند؟ یعنی که از همه، یعنی علما گفتن از همه شبی که احتمال دارد که شب قدر باشد، احتمال از همه زیاد شب 27، بعد از آن 29، بعد از آن 25، بعد از آن 23، بعد از آن 21 که این شب 21 است. دوستان عزیز، خداوند بزرگ از ثواب و برکات این شب ما و شما را بهره‌ور بگرداند. و این چنین در بعضی روایت ها هم آمده است شب آخرین رمضان، یعنی شب 30. بعضی ها سخت یقین دارند و میگویند که تنها همون شب 27 تنها همون شب را در همون شب قدر را جستجو میکنند. با اون چی گفتن ممکن؟ چون شما پیشتر گفته گذاشتید که هم 21 است و هم 23 است و هم 25 است و هم 27 است. و کدامش دلیل قوی تر دارد استاد؟ البته چگونه که خوب ذکر کردید، بعضی علما در این نظرند که شب 27 است، اما اکثر علما و چگونه که حدیث صحیحی که امام بخاری رحمه الله روایت کرده اند، تحروها فی الوتر من عشر الاواخر، شما شب قدر را در دهه آخری رمضان در شبهای تاق جستجو نمایید. یعنی با این دلالت این حدیث های مبارک برخی از علمای اسلام گفتند که احتمال زیاد دارد که در شبهای تاقی دهه آخری رمضان است، اما این شبها ثابت نیست. گفتند گاه می شود که در بعضی سالها شب قدر بیاید در شب 27 رمضان، در بعضی سالها همچنانه که امام بخاری روایت کردن حدیث صحیح را که در شب 21 در حیات رسول خدا صلی الله علیه وسلم شب قدر را دریافتند و اعلان کردند که این شب قدر است. شب قدر شب است، گفتند که در آن شب باران می شود و همان شب 21 بود که باران شد و رسول خدا صلی الله علیه وسلم نماز خواندند در مسجد مبارکشان و رخساره مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم از آثار باران و گلی که در زیر مسجد آنها بود آلوده شد. سبحان الله. یعنی قول راجح و افضل همین که یعنی که در شبهای تاقی رمضان است و در هر رمضان، یعنی با خواست و تقدیر الهی گاه در 27 25 و غیره احتمال دارد. برای همین هم هر کسی که میخواد شب قدر را 100% یعنی که دریابد 10 شب آخری رمضان را به عبادت، همچنانه که هر یک شب او گویا شب قدر است، عبادت کردن لازم. اگر این میسر نشد، شبهای تاقی دهه آخری رمضان را با شب آخرینش 30، و اگر این هم میسر نشد پس شب 27 بعد از آن 29 و غیر از این شبهای تاق که امکانیت داشته باشد انسان. شما استاد گرامی مهربانی کردید به همگان و گفتید که اگر میسر نشد فقط اینش را. البته که این ماه را مؤمنان مسلمان ها تمام سال انتظار هستند و بعد از صحبت ما انشالله که نه تنها فقط روزهای آخر بلکه شبهای آخری دهه ماه رمضان را انشالله که انتظار می شوند و این از بهترین عبادت، چون اگر شما درست میکردید هر موافق بعضی حدیث ها آمده است که حتی ثواب اجر نماز خوانده در این ماه از اجر ماه‌های مقرری فرقیت دارد و اگر همین را واضح تر میکردید این منظور چی است؟ البته همچنانه که علما ذکر کرده اند و در حدیث ها هم به این اشاره می شود که عملها یعنی ثوابش زیاده می شود یا به فضیلت زمان یا به فضیلت مکان. مثلا فضیلت مکان، هر کسی که در مسجد الحرام در مکه مکرمه یک نماز می خواند، خداوند به او ثواب 100,000 نماز را عطا می کند. یک نماز در مسجد پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگذارد انسان، خداوند ثواب 1000 نماز را در نامه اعمال او نصیب میکند. در مسجد الاقصی یک نماز میگذارد، در شهر قدس فلسطین خداوند ثواب 500 نماز به او عطا میکند. هر عملی که در ماه شریف رمضان میشود به سبب فضیلت و شرافت این ماه و این زمان، خداوند اعمال او را ثواب زیاد میدهد. به همین خاطر هم سخاوتمندان خیر و سخاوت را در این ماه زیاد میکنند تا
در خیر و سخاوتشون ثواب زیاد گرفته شود و ثروتمندان زکات خود را در این ماه میبرارند تا اینکه ثوابشان بیشتر و زیادتر شود و توشه آخرت آنها باشد و در مال و عمر و کسب کار آنها برکت شود و این چنین نماز و عبادت ها هم ثوابش به شرافت و فضیلت این ماه زیاد میگردد. برای همین هر چقدر این ماه عبادت کردن در کار، همچنانه که شیخ حسن بصری رحمه الله ذکر میکنند، میگویند ماه شریف رمضان ماه مسابقه در طاعت و عبادت و اعمال خیر است. یعنی هر چقدر میتوانید در انجام اعمال خیر، طاعت و عبادت در این ماه مبارک مسابقه نمایید، پیش دستی نمایید. بله واقعا چنین است. و اینجا سوال دادن تماشابین ما کدام نمودی نماز را در شب‌های قدر میخوانند، یعنی در دهه اخیر، چی توصیه میدهید به تماشابینان ما؟ البته درباره نمازهایی که در این شب گذاشته می شود، علما بعض از نگاه به حدیث های پیغمبر صلی الله علیه و سلم که در حدیث رسول خدا صلی الله علیه و سلم آمده است که بهترین عمل 5 وقت نماز است. برای همین در حدیث دیگر آمده است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند هر کسی که نمازی خفتن را با جماعت بگذارد گویا نصف شب را به نماز گذارنده است. و در حدیث و گفتند هر کسی که نمازی بامداد را به جماعت گویا نصف دوم شب را به عبادت گذرانیده است. برای همین علما گفتند برای درک نمودن شب قدر شما نمازی خفتن و نمازی بامداد را کوشش بکنید با جماعت بگذارید. یک الکی بگذاریدن این یک احتمالی، یعنی گرچندی که انسان خواب کرده باشد هم احتمال دارد که خداوند از فضل و کرم این ثواب را به او عطا بکند. اما دیگر طریقه درک نمودن شب قدر بعد از این دو نماز گذاریدن نماز تهجد، نماز شب که سنت مؤکده و با شرفترین سنت ها و افضلترین سنت ها می باشد. سنت های 5 وقته نماز تهجد که 8 رکعت کاملی آن 8 رکعت است گذاریده می شود و اگر انسان این امکان را پیدا نکرد 2 4 6 می تواند که بگذارد. یعنی استاد گرامی قدر در ماه رمضان همین نماز تهجد را تراویح میگویند اگر خطا نکنیم، یعنی که نماز تراویح را میخوانند و باز علاوه چند رکعتی که میتوانند نمازهای دیگر میگذارند. درست فهمیدیم؟ بارک الله. نماز تراویح 20 رکعت مثلا در قول جمهور و اکثر علما و اکثر سلف صالح بر این نظر هستند که 20 رکعت نماز تراویح این یعنی نمازی خاص به این ماه بزرگ است. این نمازی است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم گذارید که فرض نشود گفته او را ترک کردند و بعد از وفات رسول خدا صلی الله علیه و سلم عمر ابن خطاب رضی الله عنه گفتند که رسول الله از دنیا گذشت، دیگر فرض احکام شریعت یعنی کامل شد، دیگر علاوه نمیشود، بیاید که آن سنت زیبایی که نماز تراویح بود بگذاریم. نماز تراویح را دوباره حضرت عمر رضی الله عنه با کرامت و فهم نازک خود دوباره این عبادت را برای مسلمان ها یعنی زنده گردانیدند و این چنین بعد از نماز تراویح در قسم آخر شب نماز تهجدی که 8 رکعت است، همیشه این سنت مؤکده است، این را گذاریدن بسیار خوب و با فضیلت است، چرا که با این شب زنده داری ما و شما به کمال میرسد. یعنی به شنوندگان عزیز و ارجمند توصیه میدهیم که نماز بامداد و خفتن را با جماعت در بهترین وقتش گذاریدن و شبهای قدر را که این شبهای دهه آخر رمضان با عبادت سپری نمودن، نماز تراویح را کامل گذاریدن و بعد از آن نماز تهجد را همچنانی که شما ذکر کردید استاد که بعد از تراویح هر چقدری که میتوانند از این نماز که 8 رکعت است کاملی او اگر نشد 2 یا 4 یا 6 یعنی بگذارند ان شاء الله، یعنی خالصانه و از برای خدا. ان شاء الله از خداوند امید داریم که ثواب شب قدر را الله سبحانه و تعالی به همگان ما و شما نصیب بفرماید. امین. یعنی که ضرر نیست از آن که زیادتر میخونند. خب قولی علما خیلی زیاد است در طرز خواندن، چون اینجا سوال ها خیلی زیاد میشود، بیاید به تراویح نمیگذاریم، از موضوع دور نرویم. و اینجا سوال دادند که من درست نفهمیدم لیکن آن سوال رو میخونم به شما درست فهمید. السلام علیکم.
سوال تسبیح سبحان الحنان المنان رو کی خواندن ممکن است و چند روز؟ من درک نکردم، شاید شما به این درک کرده باشید استاد گرامی. سلامت باشید استاد گرامی. این دوستی ما میپرسد که همین سبحان الحنان المنان سبحان الملک الدیان، این یک ذکر زیبایی است که تراویح گزاران مردم تاجیک ما خصوصا اینها را بعد از هر 4 رکعت نماز تراویح خواندن مقدار آن 4 رکعت تراویح نشستن استراحت کرده است. در این استراحت ما و اهل علم ما این ذکر زیبا را میگویند. این ذکر بسیار یک ذکر زیبا است، یعنی این وقت استراحت است. انسان میتواند ذکر بگوید، میتواند دعا بکند، میتواند امر معروف میکند، میتواند یگان مسئله مهم شرعی را بیان میکند. یعنی این را ما استاد گرامی قدر بخشش زیاد میخوام از شما، یعنی که هر روز این را به مثل کاری هر روزه کردن هم به فکرم چی نیست، لیکن بعضا چون که شما گفتید این ذکر و همچنین امر معروف و نهی از منکر کردن، چون وقتی تنفس است، وقتی که کمی استراحت میکنند، آنهایی که رکعت های دراز میخوانند، سوره های دراز میخوانند، و اما اگر که گویم که همیشگی این را محکم از پسش شوید و همیشگی این کار را کنید، من فکر میکنم که این کار را رسول الله صلی الله علیه و سلم همیشگی نمیکردند، به همین خاطر روشن‌تر واضح‌تر میکردیم برای تماشابیان. سلامت باشید استاد گرامی. البته یعنی درست است که این را فرض و واجب و حتی سنت گفته نمی شود. یعنی این وقت استراحت است و این نشستن بعد از 4 رکعت نماز تراویح خواندن، یعنی کمی استراحت میکنیم به خاطری که در آنجا کلانسال هست و غیره. این استراحت یک رحمت، یک نعمت و یک آسانی است که ما را شریعت امر کرده است که کردیم ثواب میگیریم، و اگر استراحت نکردند و دوام دادن نمازشان درست است، اما حتما ثوابشان باز بیشتر میشود که یک امر خوب و ثوابی که شریعت توصیه داده بود بجا آوردن. اما استاد درست قید کردن، یعنی که این را فرض دانستن یعنی خطا است. حتی در مثلا مکه مکرمه این جای استراحت بعضی ها طواف میکردن و غیره، در یعنی و بعضی از علما در وقت استراحت میبینن که نمازگزاران نو آمدن تسبیح نمیگویند، بلکه آنها را بعضی مسئله های مهم شرعی را میفهمونند. این هم کمی از اینها را هر کدامی از آنها مهمتر است بکنید شما و استراحت را بجا بیارید و نماز شما بس ان شاء الله. تشکر زیاد. فاروق سنگ سوال دادند که تنها خواندن نماز تراویح جایز است؟ سوالشان چنین است. البته نماز تراویح را تنها خواندن درست است و جایز است، اما با جماعت افضل است، چون که رسول خدا صلی الله علیه و سلم با جماعت گذاریدن با صحابه ها و با جماعت او را حضرت عمر رضی الله عنه تشکیل نمودند و افضلش با جماعت است. و همچنانه که شما میدانید در حدیث صحیحی که او را امام بخاری رحمه الله روایت کرده اند، صلاة الرجل في الجماعة تفضل على صلاة الفضل ب27 درجه. نماز مرد با جماعت ثوابش افضلتر و بهتر است از نماز تنها گذار با 27 درجه. یعنی وقتی که شما با جماعت میگذارید ثواب نماز شما بسیار زیاد میگردد. اگر انسان قرضدار باشد و خیر نماید، خیرش قبول می شود؟ گفته سوال دادند. بسیار سوالی است. یعنی وقتی که انسان قرضدار است برادران عزیز گرامی، اول قرضهای خود را بکند، زیرا که برادران عزیز قرضدار اگر شهید باشد، پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم راحت قبر را، نوش و نعمت قبر را که برای نیکوکاران و بزرگان است نمی بیند تا قرض او ادا کرده نشود. وقتی که قرض او ادا کرد پس او یعنی براحت قبر میگذارد، تا آن حال در عذاب است. به همین خاطر قرض بسیار مسئله یعنی حتمی است که او را
انسان هر چی زودتر ادا نماید. قرضدارها اول کوشش بکنند هر چی زودتر قرض خود را ادا بکنند، مادامی که وقتی قرض فرا رسیده است، آن مهلت معین شده فرا رسیده است، بعد از آن خیر و سخاوت خود را ادامه بدهند. زیرا که این قرض را کندن مال برادر مؤمن است، واجب است. خیر و سخاوت مستحب است. واجب عمل است که انسان را زود به الله نزدیک میکند. یعنی باید انسان مسلمان اول حق و حقوق برادر مسلمان را برگرداند، بعد از آن از دومی دیگر کارها شود. همچنانه که ما و شما از شریعت میدانیم که مال مؤمن، خون مؤمن هر دو حرام است. نباید مال او را ما یعنی گرفته منع بکنیم و او را آزار و اذیت بکنیم و نه این چنین که در حق او و یا جان او زیان و ضرری برسانیم. و بهتر می شود که قرضشان رو هرچی زودتر دهد، یعنی قرضتون رو زودتر دهید، چون استاد تاکید کردن و انشالله که باز خیر شما در این ماه زیادتر و ثوابش اجرش زیادتر است قبول خواهد شد. و خب اینجا یک سوال دیگر آمده است. در شب قدر استاد گرامی بغیر از نماز تراویح باز و تهجد نوشته کردند یگان نماز مخصوص هست یا نه؟ غیر این دو نماز دیگره تا جایی که بعض علما ذکر میکنند یعنی که ثابت با دلیل های محکم نشده است. برای همین در شب قدر این دو نماز را دوستان عزیز بگذارید. بعد از آن شب قدر شب دعا است. همچنانه که در حدیث عایشه رضی الله عنها آمده است که عایشه رضی الله عنها به پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند که ای رسول خدا، اگر شب قدر را دریافتم در شب قدر چی بکنم؟ پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم مادرمان عایشه رضی الله عنها را گفتند که اگر شب قدر را دریافتی در آن شب چی دعا بکنم؟ پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند که ای عایشه بگو که اللهم انک عفو تحب العفو فاعف عنا، یعنی پروردگارا تو بخشنده هستی و بخشیدن را بسیار دوست می‌داری، مرا ببخش. یعنی در این شب قدر بغیر از این طاعت و عبادت و نمازهایی که گفتیم که عبادت‌های بسیار بزرگ و زیبا است، شب دعا است. یعنی در این شب بسیار دعا کردن لازم. و این شب قدر برای چه شب قدر گفته شده است دوستان عزیز؟ شب قدر برای آن شب است که صاحب قدر و مرتبه و فضیلت بزرگ است. شب قدر صاحب شرافت و بزرگی و فضیلت است. برای همین شب قدر گفته شده است. و این چنین شب قدر گفته شده است که طاعت و عبادت در این شب بسیار قدر بزرگ و ثواب زیاد دارد. و شب حتی آیات نازل شده است درباره شب قدر. درست آفرین استاد، بسیار خوب قید کردید. سوره با این نام در این سوره کاملا الله سبحانه و تعالی درباره شب قدر صحبت میکند و بیان میکند استعیذ بالله لیلة القدر خیر من الف شهر. طاعت و عبادت شب قدر بهتر است از 1000 ماه طاعت و عبادت. یعنی در این یک شب دوستان عزیز هر چقدر طاعت و عبادت میکنید خداوند به شما ثواب 1000 ماه طاعت و عبادت را عطا میکند. آیا میدونید 1000 ماه طاعت و عبادت چقدر یعنی طولانی است؟ 84 سال. علما گفتن اگر 1000 ماه را به سال برگردانیم 84 سال، یک عمر طولانی. یعنی یک شب خداوند به ما و شما نصیب بکند اگر عبادت کردیم ثواب 84 ساله طاعت و عبادت به ما و شما به فضل و کرم الهی نصیب میگردد. خداوند از این فضیلت در ماه رمضان و در هر سال سالهای طولانی نصیب ما و شما بگرداند که از این دنیای فانی و از این بین نوش و نعمتهای به شمار الهی وقتا که به نزد پروردگار می رویم و حسابات عمر می دهیم این عملهای بزرگ با خود اله برده باشیم. امین. بهترین قید کرده، چون من چند وقت پیشتر یک گفته های عالمی را تماشا کرده بودم که گفتند وقتی که همین یک نفر را گور میکنند، یک میت را گور میکنند و میگویند اگر میدونستی که از قبر بیدار میشد یکم چی میگفت؟ میگفت که اگر میتوانستم یک روز
روزه ماه رمضان میگرفتم. یعنی این بهترین نعمتی که الله برای ما و شما نصیب گردانده است و هر کسی که این ماه را دریافت باید که از آن بهره گیرد، چون ما از سال به سال انتظار میشویم که کی ماه رمضان می آید، اما رمضان آید و مقرری برآید. بدبخت است آن شخصی که برایش چنین کرد. و اینجا یک سوال دیگر استاد گرامی قدر آمده است، بیاید جواب گویم. اگر قضاگی داشته نماز قضا داشته باشی، نماز تهجد خوانده می شود؟ سوال دادند. الله از نمازهای قضاگی نگذارد ما و شما را. البته دوستان عزیز، نماز قضایی داشته باشید هم تهجد خوانده می توانید، چرا که این نماز قضایی باید که ما پیش می گذاشتیم در وقت خود، اما متاسفانه به سبب کوتاهی و بی اهمیتی قضا شد. خداوند ببخشد و به ما آن قضاها را هر چه زودتر گزاریدنش را نصیب بکند. اما شما قضایی ها را بگذارید، یک جدول، یک برنامه بکنید، هر روز یک وقت نماز، یک روزه نماز قضایی را، یا 2 روزه یا 3 روزه را، و در این ماه شریف رمضان هر چی زیادتر بکنید قضایی های خود را. در عوض نافله ها را زیاد خواندن، شما اول قضایی های خود را زیاد بخوانید، پس اگر بعد از این قضایی های خود را گزاریدن وقت زیادتی یافتید، پس نافله ها را بگذارید. اما نماز تهجد ترک نمی شود، به خاطر که این افضل ترین و بهترین سنت است و بعد او سنت نماز بامداد است از نگاه فضیلت. بعد از آن 4 رکعت سنت پیش از پیشین است، سیوم از نگاه فضیلت. پس دیگر سنت های 5 وقته نماز ما و شما است. تشکر زیاد، خیلی خوب گفته گذاشتید و بیایید اکنون دیگر جنبست میکنیم، چون در شما نیز وقتی سحور است، شما را نیز وقتتون را زیاد نمیگیریم. انشاءالله باز به همین گونه برنامه ما روزهای نزدیک آماده میکنیم و انشاءالله به بعضی سوالهای دیگری شما جواب خواهیم گفت. و من باری دیگر تکرار میکنم در مهمانی برنامه ما ختم کرده دانشگاه شهر ریاض استاد محمد علی قربان قرار داشتند و شما را یک بار دیگر خوش آمدید میگویم و الله پاداش نیک برایتان عطا کند، چون وقتی خودتان را دریغ نداشتید و این واسه به بعضی سوالهای ما و تماشابینان جواب گفتید. آباد باشید. خداوند در عمر شما و در کسب و کار و در اهل و عیال شما برکت بدهد که شما این همه زحمت ها را کشیدید و این همه را طرح ریزی و برنامه گذاری و در یک طرز خوب عملی نمودید. خداوند الها در عمر و کار شما برکت بدهد. بر شما هم یک جهان تشکر. این رمضان و شب قدر را خداوند با بزرگترین ثوابها نصیبتان بگرداند. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته.